چطور بچه؟ درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن من بعد از 2 3 فصل در رابطه با رنکینگ آف کینگز، انیمه‌ای که اصلا فوق‌العاده است، زیباست، انقدر دوست داشتنیه، انقدر بوتول بوتول گوگل گوگله، اصلا من ترکیه میزنه بالا. من اومدم متنایی که اون موقع نوشتم، وایسایی که اون موقع گرفتم و گوش بدم، از اونا دوباره یه سری نوت بردارم تا یه ویدیو کلی‌تری در بیارم، به خاطر اینکه خب الان بعد 2 3 فصل دارم راجع بهش صحبت میکنم. قرار بود این ویدیو کنسل بشه، ولی اینطوری بودم که اوکی اشکال نداره، یه صحبت کلی هم کردم بذار این کارو بکنم. اصلا دیدم نیازی ندارم به این قضیه. به محض اینکه من به رنکینگ آف کینگز فکر کردم، فایتاش میمد تو ذهنم، دیالوگاش میاد تو ذهنم، از اوپنینگش لذت میبردم، یه جاهایش یه حس قشنگی رو دوباره واسم زنده میکرد و اینطوری بودم که تو چقدر خوبی. برای همینه که تو هر ویدئویی که دارم تقریبا میگم یک اثر خوب اصلا از ذهن شما فراموش نمیشه در حالت معمول، یا حالا اگه یه سری مشکل نشه باشه. من اینقدر اثرهای مختلف و پشت سر هم تو یک با زمانی کم یا زیادی تجربه میکنم، بازم یه اثر به خصوصی و بهش فکر میکنم، میبینم همه چیشو با دیتیل یادم میاد، از بس که قشنگ پهلوانان اگه خوب بود. با این حال بازم یه سری چیزایی که داشتم به اثر فکر می‌کردم نوشتم و میخوام مطرحشون کنم تا از اینا راجع به اثر هم صحبت کنیم. قطعاً این اثر رو پیشنهاد میکنم، چشم بسته برید سراغش. یه سری جاها هر اجازه بدید که با اون موجه ها و امواجی که میان برید جلو و موج سواری بکنید، خیلی تجربه لذت بخش تری خواهد بود. حرفم اصلا اینطور نیستش که انیمه رنکینگ آف کینگز هم جزو از اون اثراییه که مغزتو خاموش کنی خیلی بیشتر حال میده. نه، در هر دو حالت لذت بخشه، ولی به نظرم خیلی خوبه که خودتو بسپری بهش اعتماد کنی و اجازه بدی که در لحظه ازش لذت ببری و باهاش موج سواری کنی. اصلا برای همینه که میگم موج سواری دیگه همیشه. میفهمم یه سری جاها مثلا اگر فکر کنی پیش خود بیای بگی که آقا این همه کاراکترها مثبتن، که همه کاراکترها دیدتو که عوض کنی، یه جور دیگه به قضیه نگاه کنی یا یه سایتی ازشون رو ببینی، اینا میتونن مثبت باشن، یه چیز خوبی تو خودشون دارن که شاید بتونی بگی کودکانه است. ولی حتی اگه رنکینگ آف کینگ تارگت آدینسش فقط بچه ها بودن، این اثر اثبات این حرفه که آقا بچه ها هم حق اینو دارن که یک محتوای خوب رو مصرف کنن، یک محتوای فوق‌العاده، چیزی که من میبینم عشق کنم. just oh my god. اصلا این یه فایتی داره، من هنوز این اصلا حک شده تو ذهنم. این با پرسپکتیو یه جوری قدرت یک نفر دیگر رو نسبت به مین کاراکتر نشون میده که اصلا میمونی. چقدر دوست داشتنیه، چقدر همین الان که دارم میگم هی بیشتر یادم میاد اون سکانسی دارم میگم که رو دیوار میره، بعد رو دستش میاد بالا، دوربین اینجاست، بعد نشون میده. چقدر مثلا خیلی خوبه. من خیلی دوستش داشتم و همین الان لذت میبرم از این که دارم راجع بهش صحبت میکنم و این واسه من کافیه. یعنی حتی نیازی نمیبینم که اینو بردارم. بابا من به اثر داشتم فکر میکردم، اینطوری بودم که چیزی که قبلا نوشتم ولش کن، دوباره یه سری چیز نوشتم. الان که ویدیو رو رکورد کردم باز گوشی رو بر نمیدارم چیزی که نوشتم رو بگم، باز داره یه سری چیزای دیگه میاد تو ذهنم و لذت میبرم از این که به شکل‌های مختلفی راجع بهش صحبت کنم. واقعا خیلی اصلا خفنی، دیزاینی باشه، انیمیشنه باشه، ولی برای اینکه حرفم خیلی کش داده نشه و از اون طرف خودم قاط نزنم که ای بابا چرا باز یه سری چیزا رو نگفتم، حداقل اون چیزایی که الان نوشتم و بهشون اشاره میکنم و اگه پروکسی یا وی پی ان هم واسه چه باشه. اصلا یه چیزی که همون اول نوشتم اینه که معمولا یه چیزی که من از یه اثر میزنی اینه که چطوری حس میده. فلان چیز رو دیدی وای انرژی مثبته، فلان چیز رو دیدی وای فقط مثبت اندیشیه. اون شکل از انرژی مثبتی که حال منو خوب میکنه اینه، خب نه اون سریاله که اون آقای تو هر شرایطی میخنده و اصلا هیچ مشکلی با این ندارم که بگم یه اثر کودکانه است، خب که به نظرم نیست. یه چیزیه که تا سالها به نظرم راجع بهش میشه صحبت کرد و یک سری چیز سطحی تو زندگی ما آدما هست که به نظر کودکانه میاد. اصلا همین الان گفتم به نظر سطحی میاد، ولی همیشه تا آخر عمرمون یهو میریم درگیر همین چیزاییم. اصلا بحثو به این سمت نبرم که
همه ما یه مش کودکیم که فقط جسممون بزرگ میشه و فکر میکنیم بزرگ شدیم و این حرفا، اصلا کاری با این چیزا ندارم. میخوام بگم که اگه یه نفر بیاد با 1000 تا دلیل به من بگه که این اثر یک اثر بچگونه است، هم باز واسه من فرق نمیکنه. من این چیزو میبینم مثل همین مار میمونه، یه مار افعی هم باشم جوری اشک میریزم، جوری احساسات درون من رو شعله ور میکنه. خیلی زیباست، خیلی اون گرفتن اون حسه. امیدوارم فقط صرفا شما هم میبینید بتونید اون حسه رو بگیرید و لذت ببرید. اصلا حسی که خیلی عجیبه. من یه سری اثرهای عجیب و غریبی پشت سرم تجربه کردم زمستون، مخصوصا که زمستون خیلی تجربه شلوغی بود برای من اون موقع اگه اشتباه نکنم همون موقع کیپ یور هندز اف آیزوکنم دیدم و اونم اصلا این تعریفا رو که میکنم اینجوریه که خب من برای اون چی بگم. اون که دیگه برای من اصلا شکلی که رنکینگ آف کینز این حس خوب رو در میاره اینقدر فوق العاده است که اصلا جای نوچ برداری داره، همه چی خیلی درست جای خودش قرار میگیره تا شما یه تجربه فوق العاده داشته باشید. از انیمیشن و وایس اکتینگ گرفته تا رنگ و لعاب قضیه و کاراکترهای فراموش نشدنی که تا مدت‌ها باز هم سراغشون برمیگردن. حتی اگه من سراغ این انیمه برنگردم هم دوباره نبینمش، هم میگم انقدر اون تجربه واسه من اوکی بوده و خدا رو شکر گارد نداشتم یا یه مسئله ذهنی دیگه نرفتم سراغش که اثر بخواد یه چیز دیگه ارائه بده. انقدر زبونم میگه که گرفت که یادم مونده و اگه فراموش کنم اتفاقا شاید بازم خوشحال بشم. یعنی نه از این نظر که دیدی این اثر رو یادم رفت، از این نظر که یه بار دیگه بتونم سراغش برم و ندونم قراره چی بشه یا یه سری چیزا رو یادم نباشه این دیتیل و بتونم دوباره اون لذت رو ببرم. به یه سری چیزایی که تا الان گفتم دوباره اشاره کردم و اینجا نوشتم. از اون انیمایی که اسمش میاد اصلا نیازی ندارم دوباره یه سری چیزا واسه خودم یادآور کنم و در جا میتونم راجع بهش صحبت کنم. اصلا واقعا نمیدونم چطور ممکنه این اثر قصر در رفته باشه از دستتون. همین چیزا رو نوشتم: اوپنینگ خوب، کاراکتر خوب، ویلن خوب، دیزاینای باحال، جوری که کاراکتر رو سویچ میدن و کی ممکنه به نسبت اینکه چقدر حساس باشید روی موضوع اذیت کنه. یعنی خود منم یه سری دیدم که داری اون چیز منو حس میکنی ولی اون تغییری که مثلا کاراکتر رو خودشون میدن باز اوکیه. تو اینجوری که خشکی در نیومده، یه چیزی تو خودش داره که باز همین الان میخوام یه لبخندی بزنم یا اشکی بریزم و هندل کنیم قضیه رو. اونجا که هرچی میریم جلوتر بیشتر هی بحث این قضیه میشه که محتوایی که برای بچه هاست یا بزرگ سالهایی که محتوای بچه گونه رو تجربه میکنن یا اصلا تارگت آدینس یه اثر چجوریه، اصلا چی یک اثر رو میچر میکنه یا بچگونه، مثل همون سولز لایک چیه و این حرفا. یه ویدیوی جداگونه باید واسش بدم، فعلا نه. و اینو صرفا دارم دوباره اشاره میکنم که بگم اون رو اون بخش قضیه اونطور سوار نشید. نمیگم من همچین حرفی بزنم، همچین حرفایی اگه زده میشه یهو من میبینم و باعث میشه که بهشون اشاره کنم یا بگم که نه اینطوری نیست و این حرفا. دو سه تا اپیزود داره که واقعا واسه من کمتر از 10 از 10 نیست. از اون اپیزودایی که هنوز تو کامپیوترم دانلود دارم و حاضرم اصلا بعد این ویدیو بشم دوباره نگاه کنم. چرا که نه؟ تم‌های مختلفی رو تو خودش جا میده. چیزی که من اینجا نوشتم کلیتش من بخوام بگم شاید این باشه که قوی بودن یعنی چی؟ چطور میشه با یک سری ضعف‌ها قوی بود و باور داشت به چیزی؟ از اول تو اوکی هستی، نیاز به تغییر اون پرسپکتیو داری یا یک سری کارهایی که مربوط به توئه، نمیشه همه رو با یه چوب زد و این حرفا. و در کنار اون یک سری چیزهای دیگه هم روایت میشه دیگه. یه حالا 4 تا رفرنس از این ور اون ور داره، شاید بگی اصلا یه میفولوژی تو خودش جا میده. اصلا چطور میشه از این انیمه خوشت نیاد؟ چطور میتونی بوجی رو دوست نداشته باشی؟ یه بیست بوی به نظرم این اثر حتی بیشتر از این میتونه توجه به خودش بگیره، چون دیدم که راجع بهش صحبت کنن. اصلا خودم اینطوری بودم که خیلی دارید میگید این انیمه خیلی خوبه ولی I can't see that. البته فقط با پوسترش، به خاطر اینکه تا اونجا که میشه من از اوناییم که با تریلر مخالفم. تریلر نمیخوام ببینم، هرچند که تریلر آرکین میاد دقیقه اول اینجوریم که بوم لیتس گو 36 بار اون تریلر رو میبینم. البته خب تریلرهای خیلی خوبی هم میدن، یعنی خیلی خوب تیز میکنن، هیچی واسه اسپویل نمیکنن و در عین حال فضا واسه میچینن که میدونی مسیر ذهنی واسه بچینن که دور نباشه، لذت ببریم. تریلر دادن هم بالاخره هنر میخواد. وقتی این هنر نداشته باشی من میگم که با اکثر تریلرها مخالفم، میرینن تو اثرت. هر چقدرم که بگن نه دیگه تا سال دیگه که اثر بیاد یادت میره، حداقل من اینطوریم. اون یه سکانس به خصوص به اون لحظه که میرسه تو اصلا خراب کردی.
من یادم مونده اون یه سکانس رو و تا اون لحظه حتی اگه ذهنم تریگر نشه و یادم نیاد، به اونجا که میرسه یهو ذهنم تریگر میشه و هر چی تریلر دیده بودم یادم میاد. حالا اصلا اونم یه بس دیگه مهم نیست. ببینم دیگه چی نوشتم. همین، چیز بیشتری ننوشتم. بیشتر از این حرفا صرفا میخوام خودتون برید سراغش. در رابطه با اون موج سواریه صحبت کردم. همین دوباره همین گفتم، یک مار افعی هم واسه یک سری لحظاتش اشک خواهم. خیلی اثر دوست داشتنی بود، خیلی دوست داشتم راجع بهش صحبت کنم. الان حتی خوشحالم جدای از آشغال ترین ها. من چون تو آشغال ترین ها راجع به این اثرها صحبت کردم، مثلا یکی از دلایلی که یه سری ویدیو کنسل شده اینه که تو آشغال ترین ها راجع بهشون صحبت کردم یا بی خیال شدم، یا مثلا دبر سیزن 1 و 2 رو صحبت نکردم راجع بهش، ولی سیزن 3 رو تو هم الان واسش فرست ایمپرشن دادم، هم تو آشغال ترین ها راجع بهش صحبت کردم. اینطوری هم که آقا فصل 1 و 2 رو ولش. ولی یه سری اثرها اینطوری هم که من نمیتونم اینا، یعنی چه اون حرفایی که داشتم و نوشتم کم بوده چه زیاد بوده. الان مثلا فیلم رشمون انقدر راجع بهش نوشتم، همین الان یه فشاری میذارم. اینطوری هم که یه بخش خیلی زیادش احتمالاً کات کنم یا جدا کنم اون ویدیو رو، چند تا ویدیو بدم. ولی آره، یعنی اینطوری بودم که این اثر چیزی هستش که من بخوام واسش یه ویدیو مجزا بدم روی اون قالب ویدیو آشغال ترین ها گم نشه. به خاطر اینکه شما وقتی چنل من سرچ کنید، اگه دقت کنید من توی تایتل ویدیو اسم اون اثر رو انگلیسیشو میذارم که شما سرچ کردید ویدیوش بیاد. گیم میخواد باشه، انیمه میخواد باشه، مانگا میخواد باشه، هر چی میخواد باشه. منتها وقتی اون صحبت من میره تو آشغال ترین ها، خودم تست کردم، سرچ کنید ممکنه بیاره ها، ولی ممکنه از دستتون در بره. و خب هر کسی نمیاد 2 ساعت ویدیو پشت سرم ببینه که من دارم راجع به 100 تا اثر مختلف صحبت میکنم و نصفش شاید تجربه نکرده و اسپویلر داره. برای همین این ویدیو مجزا دادن واسه اون اثره، میدونی یه چیزی که خب دیفالت بیشتر پاپات میکنه. مرسی از نت ایران، خیلی شما مرسی. کلا شکل تجربه شما با اثر چطوری بود؟ دوست دارم واسم کامنت کنید. میخوام ببینم که اگه مثلا شما اون موج سواریه رو نکردید، اون شکلی با قضیه ارتباط برقرار نگرفتید و حس به خصوصی براتون نداشت، چقدر اون چیزهای ابجکتیولی تو مختون بود که آقا از نظر داستان نویسی چرا کاراکتر اینجوریه، کاراکتر دیولپ چرا اینجوریه، ویلن چرا اینطوریه، بر اساس نویسندگی هم بریم جلو، اینجا نباید این کارو بکنه، چطوری داره با یک سری استراکچر به خصوص احساسات تو رو در میاره. و اگه بگیم یه فرمول مشخصی هم داره، یه فرمول مشخصی بوده که برای من کار کرده. مثلا واسه انیمیشن هم شده پاشید برید ببینیدش، یه جاهای یه شکلی اون چیز رو واسه تو به تصویر میکشه، میگه با دمت گرم. چیز دیگه نمیمونه. همین دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین. اینا امیدوارم لذت برده باشید و من این چند وقت اینطوری هم که قشنگ دارم خودم سرویس میکنم، امیدوارم تو صورتم نشون نده که چقدر منفجرم. هرچند الان دارم بیشتر بهش اشاره میکنم تا صرفا این چیزایی که عقب افتاده رو برسونم، چون دیگه واقعا داره دیوونم میکنه. هم از اون طرف میخوام به چیزایی که توی زمستون مونده برسم، بعضیاشونو نه همشونو. همین که خب اثرهای جدید میخوام تجربه کنم، اینم نمیرسم، یعنی انگار گیر کردم و صرفا فعلا استارت قضیه رو زدم که بتونم یه سری چیزا که میخوام برسونم راجبشون صحبت کنم. و حداقلش اینه که اگه 3 سال ویدیو ندم در رابطه با همچین چیزی، میتونم بهش اشاره کنم تا خودتون راجبش سرچ کنید. و همینم باز به نظر من خیلی مثبت‌تره تا هیچ کاری نکردم و هیچ ویدیو ندادم. واقعا دیگه چیزی نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش. این هنوز لود نشد.